توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وديعة عند الله اشفعي لنا عند الله يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله الصفای فاطمه است هرچه داریم و نداریم از عطای فاطمه آبرومان رفته اما باز هم ما را خرید آنچه آورده است ما را هم وفای فاطمه است بریم مدینه فردا نوشتن صدا زده اسما میرم داخل اتاقم روپوشی رو صورتم میکشم اگه آمدی صدا زدی جواب ندادم بدون دیگه کار فاطمه تمامه اسما دیگه دل تو دلش نیست میگه ساعتی نگذشت آمدم صدا زدم السلام علیک یا بنت رسول الله دیگه جوابی نداد نوشتن شروع کرد گریه کرده فإذا دخل الحسن والحسین چند لحظه نگذشت حسن وارد شدن صدا زدن اسما این آمونا مادرمون کجاست گریه اجازه نداد اشاره کرد بچه ها وارد اتاق شدن وقتی حسن و حسین سر رو سینه مادر گذاشتن صدا میزد مادر حسنت آمده مادر جوابمو بده مادر سید الشهدا صورت گذاشت کف پای مادر حسینت آمده اگه جوابمو ندی قلبم پاره پاره خواهد شد اما نقل میکنن هرچه التماس کردم دیگه جواب نیامد بلند شو بریم مسجد بابامون خلق رو کنیم تا وارد مسجد شدن از حالت بچه ها و نالشون امیرالمومنین فهمید نوشتن با صورت رو زمین افتاد بعضی ها نقل میکنن ای امیرالمومنین رو زمین مینشست یه جمله بگم دلامون کربلایی بشه اینجا امیرالمومنین خبر شهادت فاطمه ازهر رو شنید ای رو زمین مینشست بلند میشد بمیرم برای روزی که
زینب بالای بلندی ببینه رجل رجال سنالا صدره هر جانش از نیم ناله بزن